بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الفقیه عن ابی عبدالله علیه السلام من اخرجه الله من ذل المعاصی الی عز التقوی. اولا ذل معاصی نشون دهنده این است که خود معصیت پروردگار ذلت است، خواری است. عزت انسان به اطاعت پروردگار است. اینی که انسان معصیت کند، گناه کند و احساس نکند که دچار ذلت و خواری شده است، این ناشی از ضعف معرفت به پروردگاره. چون معصیت دوری از منبع خیر است، دوری از منبع همه حسنها و زیباییها و نیکوییهای عالمه. معصیت اینه دیگه، پشت کردن به خورشید نورانیت بخش سعادت است، بنابراین ذلت است. نفس این که انسان بداند که معصیت ذلت است، این خودش یه معرفت بالایی است. می‌فرماید من اخرجه الله من ذل المعاصی الی عز التقوی. نقطه مقابل تقواست که پرهیز از گناه است، مراقب بودن امر و نهی الهی است. یعنی در واقع رو کردن به اون خورشید متلألئ معنویت و صفا و حسن و خیر و برکت است. این عزت دیگه، چون عزت متعلق به خداست. ان العزت لله جمیعا. هر کسی که به سمت خدا برود سهمی از این عزت را به دست آورده است. پس تقوا هم عزت است. حالا کسی که خدای متعال او را از ذل معاصی به عز تقوا برساند و از اون حضیض او را خارج کند، به اون اوج برساند، اغناه الله بلا مال، بدون اینکه مالی در اختیار داشته باشد غنی است. غنای او در نفس اوست. غنا به این نیست که انسان پول زیاد داشته باشد. بعضی ها خیلی هم ثروت دارند اما غنا ندارند، بی نیاز نیستند، همه وجودشون احساس نیاز مادی است با همه ثروت کلانی که دارند. بعضی نه، ثروتی ندارند، مالی ندارند، اما روح ممتنع است، مستغنی است، احساس بی‌نیازی میکنه از هر چیزی غیر از خدای متعال. اغناه الله بلا مال و اعزه بلا عشیره. بدون اینکه قومی، خویشی، دوستانی، عشیره‌ای داشته باشد که او رو در موضع عزت بنشانند، یعنی مانع بشوند از اینکه دست
بدخواه به او برسه، چون عشیره و قوم طبیعتشون اینه دیگه که نمیگذارن انسان دستخوش جفای دشمنان بشود. این خاصیت عشیره و قوم اینه. این انسان با تقوا بدون اینکه عشیره‌ای داشته باشد، قومی داشته باشد، کسانی بخوان او رو حفظ بکنند از دست دشمنان و بیگانگان و مخالفان، او عزیزه. عزیز یعنی الغالب الذی لا یغلب، این معنای عزت. و آنسه بلا انیس، با دل خود مأنوسه، بدون اینکه کسی هم با او بنشینه و انس پیدا بکنه، او مأنوس به خدای متعال است. آنسه یعنی خدای متعال او رو مأنوس میکنه. خاصیت تقوا اینه، انسان به یاد خدا میمانه، در یاد خداست، با خدا همراه است، مأنوس به ذکر الهی است. صفحه 852.